درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه که من اون رو با 2 تا نخ متفاوت بافتم. یکیش نخ ظریف‌تر هست، همینطور که می‌بینید فوق‌العاده جذاب و زیبا و دیدنی هست، و این رو با نخ ضخیم‌تری بافتم. این رو با کانوا آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میل که اندازش حدود 15 سانتی متر شده و این رو با کانوای چلس بافت زدم و باز هم با قلاب شماره 3 میل که اندازه این کار برای من 18 سانتی متر شده. فوق‌العاده جذاب، زیبا و البته دیدنی و کاربردی هست. بسیار مناسب برای پتو، برای کوسن، برای رو تختی، متناسب با کاری که انتخاب میکنید. میتونید کانوا و نختون رو هم انتخاب بفرمایید. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه برای دیدن این آموزش بسیار جذاب و زیبا. برای شروع باف ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم و میایم درون حلقه جادویی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم و 12 تا پایه کوتاه درون این حلقه بافت میزنیم. 12 تا پایه کوتاه رو که بافتیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و اینجا نخ حلقه رو میکشیم به این صورت و نخ رو اینجا کاتش میکنم. برای شروع رج دوم من برای اینکه حالت بافتم دید قشنگتری داشته باشه این حلقه رو نگه داشتم و میام نخ میگیرم، نخ رنگ جدید رو اینجا یک زنجیره میزنم. حالا این نخ رو میکشم، همونطور که میبینید روی بافت من کار تمیزی هستش. خب به این صورت این زنجیره‌ای که زدم یه زنجیره دیگه هم میزنم، 2 تا زنجیره. به عنوان بافت حساب نمیشه، برای به عنوان پایه کار من حساب میشه. حالا میام درون همین پایه آخر که الان من اینجا بست زدم شروع به بافت میکنم و 3 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. 1 2 و 3. میام بست میزنم روی زنجیره روی اولین پایه بلند و به این صورت اینجا یک پایه ذرتی اینجا بافتم. یک زنجیره میزنم، اون رو ادامه میدم، میام درون پایه بعدی شروع به بافت میکنم و 3 تا پایه بلند روی پایه بعدی میبافم. 2 و این هم 3. بست میزنم روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی، یک زنجیره. این الگو رو تکرار میکنم. ما توی رج قبل 12 تا پایه کوتاه داشتیم، پس توی این رج هم 12 تا پایه ذرتی باید داشته باشیم و 12 تا فضای تک زنجیره. به این صورت یک بست، یک ذرتی، یک زنجیره. روی هر کدوم از پایه ها یک ذرتی بافت میزنیم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم یک زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنم روی اولین زنجیره بعد از پایه ذرتی و یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو دیگه کاتش میکنم. به این شکل ما 12 تا ذرتی بافت زدیم. برای شروع رج سوم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم. میگم درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای نخ رو وصلش میکنیم، با یک زنجیره اون رو فیکس میکنم و 2 تا زنجیره میزنم درون همین فضا، یک پایه بلند میبافم. 3 زنجیره میام در فضای زنجیره‌ای بعد با 2 تا پایه بلند
نیمه یک خوشه میبافم و 3 زنجیره میزنم. اون رو در فضاهای زنجیره‌ای تکرار میکنم. فضای بعدی با 2 پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم و 3 زنجیره برای فاصله. این الگو دور تا دور کار تکرار میشه. توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای 2 پایه بلند نیمه و 3 زنجیره برای فاصله تکرار میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و رج رو کامل میکنیم. برای شروع رج 4 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 زنجیره میزنم و درون همین فضا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه کوتاه بافتم. خوشه رو رها میکنم، میام در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم. 5 تا پایه کوتاه میبافم و اون رو توی همه فضاهای زنجیره‌ای تکرار میکنم. خوشه ها رو هم که رها میکنیم. به این صورت درون هر فضا 5 تا پایه کوتاه میبافم و اون رو کامل میکنم. در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و 1 زنجیره نخ رو اینجا کاتش میکنیم. برای شروع رج 5 با رنگ صورتی بافت رو شروع میکنیم. یکی از این دسته ها رو در نظر میگیریم که تو هر کدوم 5 تا پایه بلند بافته بودیم دیگه. ببینید 1 2 3 4 5. 1 از روی اولین پایه کوتاه یکی از دسته ها وارد میشم و نخ میگیرم. 2 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. میام روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم و پایه بعدی که میشه پایه کوتاه سوم با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم و به این صورت توی 2 مرحله 2 تا یکی اون رو انجام میدم. میام روی پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند. به این صورت من 5 تا پایه کوتاه یک دسته رو باف زدم. 2 تا پایه کوتاه اول هر کدوم 1 بلند، پایه سوم 1 پفی، 2 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند. میام روی دسته بعدی الگو رو تکرار میکنم. روی 2 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند بافت میزنم. روی پایه بعدی یعنی پایه سوم اون دسته با 3 بار نخ گرفتن میام 1 پایه پفی میبافم. توی 2 مرحله اون رو بافت میزنم و تکرار میکنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه بافت میزنم و این الگو رو دور تا دور بافتم تکرار میکنم. پایه بعدی 2 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. روی پایه سوم با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی که اون رو توی 2 مرحله بافت میزنم و 2 تا پایه بعد از این دسته هر کدوم 1 پایه بلند رو تکرار میکنم و به این صورت این الگو ادامه داره. به آخر رج که رسیدیم میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 6 با همین رنگ ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم. همین پایه 1 پایه کوتاه میبافم. میام به این پایه کوتاه 1 مارکر میدم و ادامه میدم. روی 4 تا پایه بعد ما روی اون یه 5 تایی هستیم. هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4 که با این یه دونه شد 5 تا. 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه که بافتم. حالا 2 تا زنجیره میزنم
و بافت رو ادامه میدم روی 5 تا پایه بعدی. 1 2 3 4 و 5. 2 زنجیره تکرار میکنم روی دسته 5 تایی بعدی. 1 2 3 4 و 5. 2 زنجیره میزنم و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم بست میزنم روی اولین پای کوتاه که بهش مارکر داده بودم. ما باید 12 تا فضای دو زنجیره‌ای داشته باشیم و 1 زنجیره میزنم اینجا، نخ رو قطعش میکنم. میشه شکل بافتمون در پایان رج ششم. برای شروع رج هفتم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدم. از یکی از فضاهای 2 زنجیره‌ای وارد میشم و اجازه بدید نخ سر قلابم باشه. به این صورت وارد میشم. 1 پای کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم که به عنوان 1 پایه بلند برام حساب بشه و همینجا 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 که با 1 کوتاه 2 زنجیره اول رج روی هم بشه 7 تا پایه بلند. حالا 1 2 3 بار نخ سر قلاب دارم، میام درست همین زیر بافتمون راستای همین بافت 1 2 3 توی رج سوم دور این خوشه‌ای که اینجا بافته بودم میام 1 پایه سوبل نیمه میبافم. به این ترتیب توی 3 مرحله بافت رو انجام میدم. 2 مرحله آخرش رو نگه میدارم و باز هم 3 بار نخ سر قلاب میام دور پایه بعد یعنی خوشه بعدی به این صورت 1 پایه سوبل نیمه هم اینجا میبافم. حالا 3 تا نخ سر قلابم دارم، همه رو با هم به این شکل یکی میکنم 1 خوشه. این ذرتی از وسط این دوتا میاد بیرون و پشت بافت 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 پایه رها، پایه بعدیش میام 1 پایه بست میزنم و بافت رو از ابتدای رج تکرار میکنم. میام درون فضای 2 زنجیره‌ای میشم، 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 3 بار نخ سر قلاب دور همین خوشه‌ای که 1 بار الان من در واقع این خوشه جدید رو بافتم، 1 بار دیگه دور همین خوشه رو میگیرم و این بافت رو 3 مرحلهش رو میبافم. مرحله آخر رو نگه میدارم. 3 بار نخ سر قلاب دور خوشه بعدی بافت رو تکرار میکنم و اون رو میبافم. حالا 3 تا نخ سر قلاب همه رو با هم یکی میکنم 1 خوشه جدید به این صورت. خب پشت بافتم 1 2 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه بست میزنم به این صورت. خب و ادامه میدم. میام درون فضای 2 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند میبافم. به این صورت 7 تا پایه بلند که بافتم باز بافت پایه سوبل رو ادامه میدم. 1 خوشه میبافم دور همین خوشه‌ای که الان 1 بار بافت انجام دادم. 1 بار دیگه هم انجام میدم. در واقع به این صورت مرحله آخر رو نگه میدارم. 3 بار نخ سر قلاب دور خوشه بعدی الگو رو تکرار میکنم و همه رو در آخر یکی میکنم 1 خوشه جدید. پشت بافت 2 پایه
رها میشه، بعدی یک پایه بست و وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم. 7 تا پایه بلند میبافم و به این صورت دور تا دور بافتمون این الگو رو تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم 7 تا پایه بلند رو بافتیم. 3 بار نخ سر قلاب دور خوشه، یک پایه سوبل نیمه در واقع مرحله آخر رو نگه میدارم. 3 بار نخ سر قلاب، پایه آخر دور خوشه اول که یک بار بافت روش انجام شده، دور همین خوشه یک بار دیگه هم یک پایه سوبل نیمه دیگه می بافم و در آخر همه رو با هم به این شکل یکی می کنم. پشت باف 2 تا پایه رها میشه، بعدی یک پایه بست و بست میزنم. یک بست هم در واقع روی زنجیره دوم شروع رج. به این صورت رج رو به انتها میرسونم. فوق العاده جذاب و زیبا، در همین حد هم میتونه یک کار فوق العاده باشه. خب برای شروع رج هشتم با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم روی همین پایه که الان بست زدم، یک پایه کوتاه میبافم و حالا از پایه بعد روی این 7 تا پایه هر کدوم لوپ پشتی یک پایه کوتاه. یک میتونیم پایه کوتاه اول رو هم بهش یک مارکر بدیم که ابتدای بافت رو داشته باشیم. پس شد. ببینید پایه کوتاه رو میشمارم. 1 2 3 لوپ پشتی، 4 5 6 و 7. حالا روی پایه در واقع روی خوشه گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و از روی اولین پایه از 7 تای بعدی لوپ پشتی هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. روی خوشه گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. لوپ پشتی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت به خوشه که رسیدم گندمی رو کامل میگیرم و یک پایه کوتاه و به این صورت این الگو رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنیم به این صورت. خب حالا در ادامه بافت میخوایم کارمون رو تبدیل کنیم به یک موتیف مربع. میتونید اون رو 6 ضلعی کنید یا موتیف مربع. من اینجا اون رو تبدیل به موتیف مربع میکنم. ببینید روی پایه کوتاهی که روی خوشه بافته شده، یکی از پایه کوتاه‌ها که روی خوشه بافته شده، قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم رو اینجا وصلش میکنم و 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه دوبل، 2 زنجیره برای فاصله و 2 بار نخ سر قلاب همینجا یک پایه دوبل میبافم. این میشه گوشه بافتم و روی پایه بعدی یک پایه دوبل، پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند. روی کوتاه که روی خوشه بافته بودیم هم یک پایه بلند می بافم و میام به دسته بعدی می رسم. روی دسته بعد 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند، یک پایه متوسط،
یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، دو پایه بلند تک. این دسته رو به اتمام میرسونم. خب و میام روی پایه کوتاهی که روی خوشه بافته شده هم یک پایه بلند میبافم و ادامه میدم یک بار دیگه. بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک متوسط، بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه بلند. اینجا قرار هست گوشه دومش بافته من باشه. ببینید 1 2 3 تا دسته رو به این صورت بافتم. حالا بعد از پایه بلند چون که قرار هست گوشه بافته بشه، پایه بعدی یک پایه دوبل تک می بافم و به گوشه می رسم. گوشه روی کوتاهی که روی خوشه بافته شد. یک پایه دوبل، دو زنجیره، همونجا یک پایه دوبل دیگه می بافم. پایه بعد میشه پایه بعد از گوشه هم یک پایه دوبل می‌بافیم. پس ما قبل از گوشه و بعد از گوشه یک پایه دوبل بافت میزنیم و الگو رو تکرار میکنیم. بعدی یک پایه بلند، بعدی یک متوسط، یک پایه کوتاه، یک متوسط، دو پایه بلند تک، روی کوتاه روی خوشه هم یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه، یک متوسط، دو پایه بلند. همونطور که گفتم گوشه تا گوشه باید 3 تا از این دسته ها رو باف زده باشیم. پس من دسته بعدی رو هم به همین صورت می بافم. یک پایه بلند و دسته سوم که رسیدم اینجا گوشه بافتمون هست، جایی که من بست زده بودم عذر میخوام. 2 تا پایه بلند تک، یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند. اینجا قرار هست گوشه بافته بشه. پس حالا یک پایه بلند که بافتم، بعدی یک پایه دوبل تک. به این صورت پایه بعدی میشه گوشه بافتم. پس اینجا یک پایه دوبل، دو زنجیره، همینجا یک پایه دوبل دیگه می بافم. پایه بعد یک پایه دوبل و الگو رو ادامه میدم به همین صورت گفته شده. خب میشه شکل بافتمون که حالا در ادامه کامل میشه و بهتر ایستایی داره. کاملش کنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، ببینید آخر رج یک پایه برام باقی مونده که روی این پایه یک پایه دوبل می بافم و در ادامه و میام بست میزنم. ما 6 تا زنجیره ابتدای رج زده بودیم. 1 2 3 4. روی چهارمین زنجیره شروع رج یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رج دهم با یک بست وارد فضای زنجیره میشم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره به عنوان فاصله، یعنی 5 تا زنجیره زدم. همونجا یک پایه بلند می بافم و بافت رو روی پایه ها شروع میکنم. روی لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها ابتدا یک پایه بلند، لوپ پشتی، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه متوسط و از پایه بعد لوپ پشتی 19 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 لوپ پشتی 4. به این صورت من 19 تا پایه کوتاه رو که بافتم، پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه متوسط و
2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 و 2 تا به گوشه برسم. در گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره ادامه میدم. همینجا یک پایه بلند و لوپ پشتی 2 تا پایه بعد ابتدا هر کدوم یک پایه پایه بلند پایه بعدی یک پایه متوسط و روی 19 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به آخر رج که رسیدم بست روی زنجیره سوم شروع رج و من یک رج رو حالا برای حاشیه اضافه تر میبافم. با یک بست درون فضای زنجیره میشم. یک زنجیره همینجا، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافم. به فضای زنجیره‌ای گوشه هم که رسیدم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه. دور تا دور کاملش میکنم. خب امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدار.